سلام دوستا خوبی جامان شمجوارا بخیر خیرتن دوستا ما باز امروز برایشون کس درو چرغا میلم چرغا کس قد بریانی آردرم ده دیگه امروز ما شمار نشان میدیم که چرغا و بریانی باز دوباره کس در خدمت شما حاضر شدم. دوباره کس ما شمار نشان میدیم چرغا و چیزا را بریانی امروز که بریانی چرخم پختم شد چرغا چرخم دیگه گیرم زدم دراو ماشین کس دراو چکر خورداره دیگه الما باز بلدیشن دراو بریانی شروع کنم. دوباره کس شما رو بریانی تو دور نشان میدیم. سلام دوستا اینی کس بلده بریانی یک غوزه 1 کیلو टमाटर است، یک غوزه سیره دیگه، یک ټوټه دیگه ادرک است دیگه. این الما گلندر کده بس قنجه دیگه چیزاشی شما نشان میدیم. خود دوستا این حالی کس ما شما رو مساله نشان میدیم. اینی کس مرچ سیاه، اینیش کس لونگ است، ما شما کس میخک میگیم. اینیش بڑا لاچیه، اینیش کس لاچی سوز است، اینیش زیرا دیگه، اینی کس استاره، این کس اینی چیزا کس دیگه بلگ است، بلگ اینی کس زرچوبه. اینی مساله دیگه کس خود ما کس در خانه کی جورم میکس است، مختلف مساله بلده دیگ یه زیست. اینی آخرش کس بریانی مساله یا آخرش بریانی مساله را آخرش انداز منی. این نار تمام منطقه قد روغن کم سرخ کده از بعد کس टमाटर انداز نه، از टमाटर بعد کس کی टमाटर هم کی روغن خوچی از بعد کس مساله بریانی از بعد انداز نه. دوستا این مساله رو ما انداختم دیگه. ایر قنجقی روغن کم امتر سرخ کده چیز زبردست بوی بده شده ماشاءالله، بسیار زیاد خوشبوی، بسیار زیاد خوشبوی. این کم قد روغن که سرخ نیست زبر دیگه، یه مزه خبر مونه دیگه، بسیار جلدی خوشبوی کس بسیار خوشبوی بوی میده. از بعد کسی که سرخ شده کم دیگه، از بعد کس टमाटर که گلندر کنه خود سیر و ادرک اور از بعد کس انداز نه یکم خود سرخ کنه. این حال کس اینا اینی اس टमाटर اما 1 کیلو टमाटर بلده 1 کیلو چاول ما کس 1 کیلو टमाटर انداز نم دیگه. سیر ادرک هم مرخم یک غوزه سیر دیگه، یک ټوټه ادرک دیگه. رفیقا کس تمام مرمگه تو بریانی پختن بسیار زیاد تیستی و بسیار خوب کلر مایا، بسیار خوب رنگ مایا دیگه. ما امروز هم بازم شمار نشان دوستا جایشم خالی دیگه. ये بسیار خوب کلر مایا و خوب टेस्टी مایا بریانی. اسما کسا باز کسا رقم بریانی که بوگم ما پخته منم باز کسا کمی تر بریانی کسا خوب امتر باید نرم باشد، چیزا باشد، خوش داره. کم باز کسا خوش بریانی خوش داره. رقم بریانی که بوگم ما پخته منم دیگه. زیاتر آدم کسا مگه خوب امتر نرم باز، زیاتر آدم کسا بریانی کسی تا شیطه نمیخواه باز شیطانش خوب امتر دانه دانه خوب خشک باید دیگه. رقم که رفیقا بگم ما رقم بریانی پختنم امروز خلاصه ما رفیقا کسا نشان دادم که مساله شنی رقم انداختم شه بلده 1 کیلو چاول بالکل کسا 1 کیلو टमाटर فیکس ما اندازم. टमाटर تو غیتر آو کی تا که روغن بدر کنه آو بالکل خوش کنه روغن بدر کنه از بعد کسا جور شده دیگه. اینا از بعد کسا نمک شما اندازم. از نمک بعد کسا که کم روغن افت کد خود از بعد زرچوبه و دیگه مساله را اندازم. از بعد آخرش کسا مساله بریانی را آخرش اندازم دوستا دیگه. باز نمیتونم نشان دادم اورم دیگه. خود دوستا دیگه اینال کسا ما زرچوبه و دیگه مساله را کسا قد نمک قطعی اندازم شما میگرنید که تقریبا دیگه در روغن بدر کدو یا دیگه روغن خدا رو بدر کداره یا او خیلی کداره یا این ما همی ارسی مساله را انداختم دیگه. این آره کسا این تمام چیزا تقریبا داخلی انداز کید. این رازی خاطر مگم که مساله در مخرانه مساله را داخلی بدر انداز کید
که موتیم این روغن دا بدر گدو در روغن خود نه موتیم مساله رندست که مزه خم برمونه بس چیزم نمیشه مساله در نمیخوره خب شروع انداز نکردم میشه دیگه نه روغن خو بدر نداره دیگه خود دوستا دیگه این علم دیگه ټماټر او خو افت کدک روغن بدر شدویا دیگه این علم کس بریانی مساله را مندازم برادر از ما کس کیچن از ما کس مزواله که د لبی روډ است اوپن کیچن بله روډ استم دیگه پیش خانه رو گرفتم کیچن جور کردم دیگه هر کس که تیار میشه خالص بوی زیر که داره اونا چی بوی میده چیز پختنی از ما میگم بریانی دیگه بسیار زیاد مگه خوب بوی میده دیگه نال ما شما نشان بدیم همیشه کسا اینه رقم چیزا کسی او خوبی خودیت کنه روغن کسا سایت روغن خود نشان میده یا طرفا میده روغن بدات خود بعضی بعد کسا مساله چیزا را ازو بعد انداز کردی مساله بریانی را اینال دیگه ما بریانی مساله را گیس کامل کنم دیگه اینال بریانی مساله را کسا ما اندازم آزان هم شده آزانی چشت برادر دیگه آزانی چشتم شده دیگه ما این بریانی مساله رم کس آخری اندازم تو اینی بریانی مساله ایر آخری انداز کت چرکی مساله خود در ندیا نه این والی دیگه خالی سے کم منت شور بدی دیگه وہ 3 منٹ ہو دیگه بازی دیگه بالکل ماشاءالله چه خوب بوی میده خدا یہ زبردست دوستا بریانی خار کس پخته نخو مقصد خدایی چی اوه چت دیگه چیزا گفتنش نه بریانی رو دیگه خیلی زبردست پختنمون قنجقه چیکن تندوری کسته زیادتر وقت ما چیکن تندوری من آون که پختنی مساله زد چیکن را من آون کسته شاتوسو من مساله مونه من از بعد کس من آون پخته که بیخی زیاد टेस्टी मायत की बेखी ज़्यादा मज़ेदार दोस्ता ये मशहूर रख देगा और दोस्ता ये ना देगा माम चावल रंधा फुल ताज़ा दोस्ता कस्ता नमी चीज़र हमेशा याद चिं बाशत कि गैस बाय ताज खूब तेज़ बाशत अज़वल अगर गैस तेज़ ना बुदा चावल चिं कस्ता सही जोश ना खोर सही ना माया टक्कर ना माया खोर ठीक है हमेशा कस्ता कोशिश की कि शुरू गैस फुल तेज़ आ सकती है यानी गैसार का सामान चीज़ा वाला एकदम कितना देखिए तेज़ जल्दी भाई जोश भाया चावल जल्दी जोश हमारा बस को टक्कर ना पिलाओ ना चल के टमाटर मसाला ज़्यादा दरा अजी खातिर का सर शरीश कोरी खुद खुश बनना कोशिश ने इन ज़ाया कदू के सबाई जोश भाया करना दोस्ता दिया चावल रम मा दिया यानी दिया दादा मेश्तम दिया दिया को नीम घंटा के साथ दादा बाइट बूम ना दिया चावल रम दादा मेश्तम दिया दोस्ता नीम घंटा के साथ बाइट दादा बूम ना दिया बस इंशाल्लाह कैसा बस शुमर निशान में दिन ताया ना दिखे बिरयानी पुख्ता शुदक बिरयानी रम पुख्ता कुदुम यानी कैसा देगा सा तो कुंचे कतरम ना गिरता सही यानी खुद ही बिरयानी अचतुर कलर रमदा माशाल्लाह एक ज़बरदस्त दिगा कलर भी एक ज़बरदस्त खूब टेस्टी हम दा دیگه حال برای خوندهش کسا پیک کده رایی برایشی خنجقه یک دانه چیکنم چیکن شم بله ششتم برادره
شرخرة قصيخش قتي بلش يشتم دیگه اینا دیگه ای را پیک کده برای خونجش رین دیگهش کسته از دیگه آدم ایش از دیگه آدم است کل پیک کده بس رین برایش دیگه دوستان میره که شیر کدم لایک کنید سبسکرایب ضرور کنید سبسکرایب ایش نید دی پسین دیگه بسیار زیاد تشکر جانی جوری شما از پروردگار میخوایم دیگه میره سبسکرایب ضرور کنید زیاد شما دوستا رفیقا بسیار زیاد جور باشید مهربانی دیگه تشکر دیگه خدا حافظ اینی آوتساید پیشخانه میں نہیں دیگا واپس بلے عظیم آئیم کہ زیاد چمنا رہا سبسکرائب ضرور کنید شیئر ضرور کنید لائک کنید دیگه اینج روشنیگه دخل کلر شم سه معلوم نشد بسیار خوب کلرم دسته